یه شب آرومو تصور کن. صدای جیرجیرک ها تو گوشته. نسیمی نرم از پنجره میوزه و بعد ناگهان همه چیز متوقف میشه. نه ساعتت کار میکنه، نه صدایی میشنوی و نه حتی نسیمی حس میکنی. چون زمین دیگه نمیچرخه. این قسمت چی میشه اگر زمین از چرخیدن بایسته؟ زمین در حال حاضر با سرعت تقریبی 1670 کیلومتر در ساعت داره دور خودش میچرخه. ما اینو حس نمی کنیم چون همه چیز با همون هماهنگه. جو، دریاها، حتی ما خودمون. حالا فرض کن این چرخش به طور ناگهانی متوقف بشه. چی میشه؟ اول از همه هر چیزی که روی سطح زمینه، ماشین ها، درخت ها و آدم ها و ساختمون ها همگی با همون سرعت 1670 کیلومتر در ساعت پرتاب میشن. انگار ناگهان از یه ماشین فرمول 1 پرتت کردن بیرون بدون کمربند ایمنی مستقیم به سمت مرگ. بعد نوبت دریاست. اقیانوس ها که تا همین لحظه با سرعت چرخش زمین در حرکت بودن به راهشون ادامه میدن، ولی حالا زمین دیگه باهاشون نمیچرخه. نتیجه چیه؟ سونامی های غول‌پیکر و دورانی که از غرب به شرق زمین یورش میبرن. موجهایی که نه 1 متر، نه 10 متر، بلکه صدها متر بلندی دارن و شهرها و کشورها و قاره ها رو میبلعن. حالا بریم سراغ جو. اتمسفر زمین هم مثل اقیانوس ها در حال حرکته. وقتی زمین ناگهان بایسته، جو هم با سرعت باور نکردنیش به مسیر خودش ادامه میده. چی میشه؟ طوفان‌هایی با سرعت صدها کیلومتر بر ساعت، بادهایی که ساختمان‌ها را از جا میکنن و هواپیماها را مثل پر کاه میبرن. بیایید فرض کنیم توقف زمین ناگهانی نیست، بلکه آهسته و طی چند سال اتفاق میفته. در این صورت تأثیرات شاید کمتر وحشتناک باشند، ولی بسیار عجیبتر. اگر زمین دیگه نچرخه، دیگه شب و روز عادی نخواهیم داشت. یه نیمکره زمین همیشه رو به خورشیده و نیمکره دیگه همیشه در تاریکی باقی میمونه. نتیجه چیه؟ در سمت روشن دما به شدت بالا میره، در حدی که دریاها بخار میشن، گیاهان خشک میشن و زندگی نابود میشه. در سمت تاریک سرمای مطلق، یخزدگی گسترده و تبدیل زمین به دنیای یخی بیروح. در این شرایط انسان‌ها باید به یک خط باریک در منطقه گرگومیش بین روز و شب پناه ببرند. منطقه‌ای که نه خیلی سرده و نه خیلی داغ. یا با تکنولوژی شهرهای زیرزمینی با دمای کنترل شده بسازند. اما حتی در اونجا هم ادامه حیات آسان نخواهد بود. چرخش زمین باعث ایجاد میدان مغناطیسی میشه که از ما در برابر پرده‌های کیهانی محافظت میکنه. بدون چرخش این میدان ها به شدت ضعیف میشه یا حتی از بین میره و اون وقت زمین در معرض مستقیم تشعشعات خورشیدی و اشعه های کیهانی قرار میگیره. نتیجه چیه؟ افزایش سرطان، نابودی تجهیزات الکترونیکی و شاید حتی جهش های ژنتیکی گسترده. با توقف چرخش زمین، زمان دیگه برای ما معنای قبلی رو نداره. دیگه خبری از 24 ساعت روزانه نیست. یک روز کامل از طلوع تا طلوع بعدی ممکنه 1 سال کامل زمینی طول بکشه. کشاورزی، خواب، بیداری، کار، همه چیز از هم میپاشه. در این دنیای عجیب بشر شاید بتونه خودش رو وقف بده. شاید یاد بگیره در شهرهای شبتاب و هوشمند زندگی کنه. شاید به تکنولوژی هایی برسه که در این جهان ثابت دنیای پویا بسازه. یا شاید هم تمدن همون لحظه اولی که زمین وای میسته برای همیشه تمام بشه. ایده توقف چرخش زمین ممکنه تخیلی به نظر برسه، اما به همون نشون میده که چقدر توازن در جهان ما دقیق، ظریف و حیاتیه.
زمین میچرخه، ما زندگی میکنیم. اگه این چرخش قطع بشه همه چیز در یک چشم به هم زدن نابود میشه. ولی نگران نباش، زمین فعلا حالش خوبه، پس فعلا میتونی راحت بخوابی تا قسمت بعدیه چی میشد اگر